تأسیسات زیر جزیره پیدا میکنن که اگر اینو انجام ندن جهان منهدم و متلاشی میشه. اون عدد 108 رو وقتی شما میرید تو سایت اصلی فیلم لاست میگن از این عدد 108 رو از بودا گرفتن. تو اندیشه بودیسم و هندویسم 108 تا گناه وجود داره، یعنی هر کدومش یه دقیقه است، هر 108 دقیقه یه بار اینا باید یه رمزی وارد کامپیوتر کنن که جهان منهدم نشه. کی قبلا پای کامپیوتر بود؟ هیوم ملحد انگلیسی. از اینجا به بعد جان لاک و این جک میشینن پایین دستگاه، کارشون اینه که هر 108 دقیقه که این اینجوری کنتور میندازه، یعنی هر 108 باری که بشر یه دور همه گناه ها رو انجام میده، اینا هستن که نمیذارن جهان متلاشی بشه. دیگه پیام از این القا از این آشکارتر توی هیچ کار سینمایی اینا انجام نداده بودن. یه آدم دارن علیاذ بالله امام زمانشونه، این فیزیکدانه هست فرادی. تو این فیلم فیزیکدانی رو آوردن که فرادیه، کاملا المان‌ها اصلیه. تو خود انسایکلوپدیای فیلم هم توی اینترنت گفتن که این همون فرادیه. وقتی که هم میان تو جزیره پیاده میشن با اون مردم شناسه، زن مردم شناسه با چتر سقوط میکنن، میان توی فیلم یه موشک از اون کشتی تست میکنن، موشک کوچولو آزمایشی بیاد بخوره تو جزیره، ساعت میگیره، میبینه 2 دقیقه اختلاف ساعت داره، 1 دقیقه و 30 ثانیه بعد میومده 3 دقیقه و نیم میاد. شما همونجا متوجه میشید که این جزیره اصلا وجود نداره، اصلا اینا مثل که تو عالم برزخه، یعنی از زمان عبور کرده جزیره، اومده به جزیره این موشک 2 دقیقه اختلاف داشته. این فیزیکدانه. وقتی با هلیکوپتر اینهای گروه اول میرن، هیوم هم همراهشونه، هیوم وقتی از زمان عبور میکنه میره تو عالم واقع، برمیگرده تو دنیای واقعی، ذهنش میریزه به هم، مثل کامپیوتری که میریزه به هم. بعد به این عربه تلفن میگه بده دستش، همین فرادی فیزیکدانه که اصلی ترین ارشدترین فیزیکدان انگلیسی است. بعد امامت میکنه بر زمان. ببینید ما یا در زمانی، مثل ما که الان در زمانیم، بعضیا با زمانن، بعضیا بر زمان. فرایدی اینجا تو این فیلم بر زمانه. چطور؟ تلفن میگیره دستش، به این دیوید هیوم میگه که بیا بیا بیا، میبرش توی 16 سال پیش، بیا توی از لندن، بیا توی آکسفورد، میارش تو، بیا فلان طبقه، بیا تو فلان کلاس، میارش تو کلاس خودش. 16 سال پیش داشته همین معادلات همین جزیره رو حل میکرده. یعنی بدون زمانی. تلقی که ما از امام زمان داریم اینه که امام در زمان که نیست که مثل ما شامل زمان باشه، امام با زمان هم که نیست، امام بر زمانه. به قدری زیبا تونسته این امامت بر زمان رو توسط این آدم القا کنه که شما به سادگی متوجه میشید که اونا امام زمان دارن. یعنی این القا صورت کی؟ قولی مثل دیوید هیوم ریخته به هم معادلاتش. حالا این میگه تلفن رو بده دستش، بعد این هدایتش میکنه از زمان فعلی به 16 سال پیش، آرام آرام میگه مثلا حالا بیا اونجا، بعد میاد همین زمان فعلیه. یعنی معادله ذهنی رو درست میکنه با تماس تلفنی. و نکات دیگه‌ای که این فیلم داره. ببینید حالا چون وقت منم تموم شده، سینمای استراتژیک ناتو فرهنگی در دوره جنگ سرد، دوره بعد جنگ سرد و دوره جدید هر دفعه یه پیام داشته. اگه یه روز جیمز باند رو میساختن علیه شوروی، اگر علیه سیستم هسته‌ای میساختن، امروز مسئلهشون به قول خودشون تروریسم، اسلام هراسی، اسلاموفوبیا و مواجهه با اینی که اسلام تمدن سازی نکنه. انگاره هایی که اسلام باشون تمدن سازی میکنه برابر بحث جلسه قبلی تقوا، حیا، ایمان و یقینه. هر 4 تای اینها مورد هجوم قرار میگیره توی این فیلم ها. من 2 بار برای اینکه نقد فیلم لاست رو جای مختلف انجام میدم، 2 بار مجبور شدم این فیلم رو کامل بشینم ببینم و ابعاد مختلفش رو ارزیابی کنم. واقعا اگر ما یک روز جوانانمون در هنر سینما به جایی برسن که جامعه آرمانی مورد نظر جمهوری اسلامی و اسلام رو و انسانهای تراز اسلام رو، انسانهای مورد نظر اسلام و قرآن و انسان تراز رو با این ابعاد و هنر بتونن انجام بدن، اندازه میلیون‌ها جلسه سخنرانی و هزاران منبر و صدها کتاب ارزش داره. ولی لیبرالیسم آمده حیازدایی، مقابله با تقوا، اصالت خرافه و جادو، تثبیت این که شما هر 108 گناه، چون بالاترین لیست گناه مال بودایی هاست دیگه، هر 108 گناه رو بذارید انجام بده بشر، ما انگلو ساکسونا نشستیم پاش و دنیا رو رسیت میکنیم، صفر میکنیم، از نو شروع بشه. نترسید. همون کاری که تو فیلم کنستانتین کی انجام داد؟ لوسیفر.
یعنی پزشک به کنستانتین گفت اگه اینجوری سیگار بکشی ریت داره نابود میشه، میمیری، سرطان گرفتی. اونجا تو آخر فیلم کنستانتین دست کرد لوسیفر تو ریاهای این تمام اون لجنهای و مال دود ریه‌اش رو آورد بیرون. یعنی تو به اون این کارو بکن اون کارو نکن ها گوش نکردی، راحت باش، من لوسیفر آخر میخوام گناهاتو ببخشم. اینجا توی این فیلم هم القا میکنه 108 تا گناه رو که هر بار بشر داره انجام میده یک دور این صفر میشه، اینا میان دوباره کنتور حرکت جهان رو آنگلوساکسونا میزنن. تو فضای کلی سینمای ناتو فرهنگی القاء بی‌حیایی. فقط تا 2 سال قبل آمریکایی ها 35 میلیون وبسایت پورن ثبت شده داشتن. یعنی اون تعداد وبسایت پورن و تصاویر مستعجلی که ثبت شده نیست و اون وبلاگ ها اونا هیچی ها، فقط تا 2 سال پیش ثبت شدهش دفاعی که از همجنسگرایی از موارد اینجوری میکنن مگه غیر از اینه که قوم لوط به خاطر همین چیزا پاشید. پس سینمای ناتو فرهنگی در یقین زدایی، ایمان زدایی و حیا زدایی و تقوا زدایی بیس اصلی رو دنبال میکنه. پیامش مثل فیلم یه نمونه که اشاره کردیم فیلم لاست اینه که بهشت شداد، بهشت موعودی که گفته شده همین لیبرالیسمه. نگاه کنید تصاویر چقدر کارت پستالیه و شما راه برون رفتی از این ندارید. اما یادتون باشه جوانهای مختلف جهان شما نمیتونید هیچ زن انگلوساکسونی یعنی سرزمین و تمدن و تفکر انگلوساکسون رو در واقع صاحب بشید. تو این فیلم اون پسر عربه رو نه فقط این دختر آمریکایی رو میکشن که اینا حالا با هم علاقه‌مند شدن بچه دار نشن، تمدن اسلامی نتونه جزئی حتی اون جزء لومپنی تمدن غرب رو هم اشغال کنه، بلکه خود نامزد این که یک دختر عراقی بود و زمان صدام انقلابی بود شکنجه میشد توسط خود اینا، خود اینم میان میکشن توی فیلم. یعنی تو قسمت آخر فیلم اون، یعنی حتی خود تمدن اسلامی که نمایندش تو این فیلم میشه این آدم لومپن صدامی، خود این از خود مسلمان هم نمیتونه زاد و ولد داشته باشه و ادامه بده تمدنش. اما تمدن آنگلوساکسون داره، یعنی اون دختر کره‌ای برمیگرده تو سرزمین خودش و بچه دار میشه. پس بقاء تمدنی رو اینا دارن چجوری میبینن؟ با نئولیبرالیسم. دوست داشتن یکی وجود داشته باشه بلنش یه فیلم درست کنه، مثلا تو این سینماگرای ما مثلا فرض کنید یه کاراکتری مثل باربی بیاد یه پسر عاشق پسر ایرانی بشه، مثلا پیام اینجوری نه تنها نیست، ضربه آخری که زدن این فیلم نیست که یه هنرپیشه ایرانی بازی کرده با دیکاپریو. من 4 سال پیش از این دلم میسوزه. 4 سال پیش تو حوزه علمی کلاس داشتم، سر بعضی از بخشای کلاس‌های آزادمون خبرنگارا هم می اومدن. من به یه فیلم توی سینما دیدم، فیلم جای دیگر، همین خانم بازی کرده بود. من اعتراض کردم، خبرگزاری ها مثل خبرگزاری نمیدونم مهر فارس اینو منعکس کرد که آقا فیلم جای دیگه یه فیلم تو سینمای استراتژیکه و این فیلم بسیار فیلم خطرناکیه. فیلم جای دیگه، توی فیلم جای دیگر این خانم نقشش رو داده بودن ایفا میکنه، یه جزیره است، یه سری ایرانی فرار کردن تو اون جزیره که از اونجا یه کسی بیاد اینا رو ببره به خارج. یه آدم به اصطلاح دو جنسیتیه، یه آدم مثلا سیاسیه، کسی نمیدونم از شوهرش فرار کرده. این خانم تو اون فیلم یه دختر جنوبیه که حامله شده، معلوم نیست کی اینو حامله کرده، برای اینکه بچه‌ش رو سقط نکنه از ترس خانواده‌اش فرار کرده اومده که اینجا بره بیرون. یکی از هنرپیشه‌های به اصطلاح روشنفکر تو این فیلم هست که این فرد قبلا جبهه میرفته، عکاس بوده توی جنگ. عکاس یعنی کسی که ثبت میکرده وقایع اون جنگ رو. این میاد تو این فیلم میشه محافظ و مراقب این دختره، یعنی کسی که به این زنه نماد سرزمین، نماد عقیده تجاوز کرده، اینو بچه دار کرده و این سرزمین و عقیده نمیخواد این چیزی رو که ازش حامله شده بذاره زمین. وقتی میخواد از اینجا بره بیرون، از کشور فرار کنه، حالا کی میشه محافظش؟ کسی که قبلا از این سرزمین دفاع میکرده، ثبت میکرده صحنه دفاع مردان این سرزمین رو و خون دادنشون رو بابت اینکه مثلا مام میهن، زنان میهن و عقاید رو حفظ کنن. خیانت فرهنگی که اون افرادی که این فیلم رو ساختن و پخش کردن و آمریکایی بودنشون امروز که این فیلم جدید این خانم ساخته شده رو میشه که همه با هم خواب بودن. هیئت اسلامی هنرمندان اون روز یه برنامه گذاشت برای ما،
همون 83. رفتم گفتم آقا این فیلم جای دیگر، این فیلم خطرناکه ها، این ادامه داره، امام میفرمود اینا برای 100 سال آینده برنامه‌ریزی میکنن. این خانم رو چرا شما برمی‌دارید تو فیلم‌های انقلابی ازش استفاده میکنید؟ میم مثل مادر، نمیدونم چی. این سینماگرایی که قول سینمای دفاع مقدس و سینمای روشنفکری محسوب میشن، حداقل این ادبیاتایی که من براتون امشب گفتم رو نمیدونن. خب این فیلم پخش شد. یه صحنه داره تو این فیلم، همین آقا علی مصطفی با همین خانم میرن سر خرابه‌های اون جزیره، خرابه‌هایی که تو جنگ‌های قدیم ایرانی‌ها دفاع کردن ویران شده. میگه نقل به مضمون جمله، حالا فیلم خودتون ببینید، میگه که چرا قدیمی‌های ما مقاومت می‌کردن؟ مردها برای چیست؟ یعنی چرا اجازه نمیدید هر تجاوزی صورت بگیره؟ چرا می‌ایستید؟ یعنی پیام این فیلم تسلیم مطلق تو گفتگوی تمدن‌ها. بذارید تمدن غرب بیاد بگیره. چه کار دارید که این از کجا حامله شده؟ بذارید عقیدتون حامله بشه، بذارید سرزمینتون اشغال بشه، نطفه انسان غربی بیاد تو این سرزمین ریشه بدوانه. عراقو گرفته، 1,600,000 تا کشته، رهاورد همین فضای باز فکری، فرهنگی و ناتوی سیاسی، نظامی، اقتصادی و غیره. اون روز گفتم این ادامه خواهد داشت. حالا فیلم رو بازی کرده با دیکاپریو اولا خودش هنرپیشه همجنس باز. این یک. زن تو ادبیات سینمایی یعنی نماد سرزمین. وقتی این میاد عاشق این خانوم میشه، اولین برخوردی که با هم دارن میگه چی؟ میگه تو ایرانی؟ میگه نه پدرم ایرانیه. این فیلم برای مصرف داخل ساخته شده، با استانداردهای هالیوود نیست. گفتن یه جوری بسازیم فعلا داخل ایران مقاومت زیاد نشه، خیلی به هنرمندا فشار نیارن، فضا بد نشه، سنگین نشه. بله خانم تو این فیلم پوشیده است. هنجار ارزش‌های نیکول کیدمن، دمی مور و دیگران توی نمیدونم توالداشون و رخت خواباشون تو این فیلم نیست. اما علنا میگه انسان ایرانی، من این فیلم رو برای داخل جامعه تو ساختم. تو که از زمان کشتی تایتانیک تا به امروز دیکاپریو رو میشناسی، از دار و دسته نیویورکی ها تا به حال دیکاپریو رو میشناسی و فکر میکنین چهره علاقه‌مندی است و تو جوان ایرانی که به این سمپاتی داری، ببین عاشق سرزمین تو، عاشق عقیده توئه. آخر فیلم وقتی میاد از بیرون نگاه میکنه به اون بیمارستان و این دختره رو اون داخل میبینه، یعنی من از بیرون سرزمین تو ایستادم و عاشق تو هستم. الغای روانی. وقتی احمقی به نام هنرمند بلند میشه تو روزنامه مینویسه بالاخره داریم دیده میشویم، بیشرف ناموست هم ببرم بخوابونن تو رخت خواباشون، مینویسی که دیده میشویم. روزی که داد زدم سر بردن دختران ایرانی به دبی، ته بحثم گفتم که این یک مسئله امنیت ملیه، مسئله 4 تا دختر نیست. قاضیه تو دادگاه در اومد گفت که آقا حالا اگه خانم خودش دلش خواست بره چی؟ گفتم آقا مثل تو گوش نکردی بقیه‌شو. من به عنوان متخصص علوم استراتژیک دارم میگم مسئله امنیت ملیه. برای این تمدن حیا مطرحه، حیا که اگه زده شد نابود میشه. اینا اومدن سراغ زنان و دختران جامعه ما. حالا دل خودش خواست بره، اون هنرپیشه و اون سینماگر نفهمی که بلند میشه از این آدمو بت میکنه تو 10 تا فیلم سینمایی شاخص دفاع مقدس. اگر نگفته بودم اون روز توی قم، اگر خبرگزاری‌ها منعکس نکرده بودن، اگر هیئت اسلامی هنرمندان برنامه نذاشته بود، همه اینا رو جمع نکرده بود، نگفته بودن، میگفتن که نگفتیم. میگفتن محیط روشنفکری کشور مدیران فرهنگی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی رو توجیه نکرده. اما امروز این فیلم رو ساختن. ببینید چه بوده اگر همین آدما رو تو رخت خواب دراز نکردن و بعد فیلم درست نکردن و القا نکردن به جوان ایرانی که ببین انسانی مثل دیکاپریو، شامپن و دیگران نگاه کن، ببین الپاچینو، ببین رابرت دونیرو عاشق سرزمین و عقیده تو هستن. وقت احمق بلند میشه تو این مملکت مینویسه که دیده میشویم. شاید تو دوست داشته باشه ناموست رو ببری بخوابونی کنار دست انسان غربی، اما این مملکت 7000 ساله با غیرت رو پا مونده، حتی زمانی که اسلام توش نبوده. شما اون روز کجا بودید که خون داده میشد تا این مملکت ذره و میلیمترش دست غربی ها و اسرائیلی ها، عراقی ها و دیگران نیفته؟ شما که حداقل ادبیات سینمایی رو نمیدونید، حداقل تراژدی دیونیزوسی آپولونی رو نمیدونید، حداقل نمادها رو نمیشناسید. دیدید یه آدمی از راه رسید یه فیلم اخراجی ها ساخت که میگفتید شما اصلا سواد ندارید، شما حزب اللهی ها، رو دست همه محیط روشنفکری سینمایی شما زد. حالا ما توی این محیط هی میخوام حرف نزنیم، هی میخوام چیزی نگیم. آخه این چه مصیبتیه که سر مملکت اومده؟
وقتی گفتن این خانم این فیلم جای دیگر رو بازی